خوبی سلام. ذاتی شادی من. صادق کوی. سلام. استخدام کاری کنی؟ ساختم نه. مساله ولی داره سیگم. اوه اتصال نارو. اسحاق کورات است. اسحاق هم خرج رو بالا. سه. نارات ایگنی تونده واسه زندگی کننده مسئولیت. بالا. انگاری به سکشی کنده روز اصلا قضا نمیخوره. من نگم اتاق دراستی برسیش من. آره باشه شری مسئولیت حساب ساله بود و تام زندگی می‌دی. سه سال اسمه. مسئول حاضر حاضر روی مسئول. مسئولیت گیری من قرار بپرش کنی ساله میکارجره دیگه شیپلای سرماتی ایران میگو. بالا ساله هم دوش جایی میشن میان خونزه که سال میاد داخلش. الان یک سال به وسیله میان داخلش. الان سرده راید ما. آقا کلش این دراز کنم بخوام او کنم دراز کنم. در مسئولیت گیری نمی‌شود زندگی کنم. الان ساله بیاموشم. وسیله شد بیارمشون میشه مرد. ها؟ ساله بیاموشم. چشم در مسئولیت گیری رو. چشم. تا بیارمشون. ساله خواست بیاموشم. اسحاق خنده نرود. ساله دیگه باش. یه خبر داخل کنم بیام. اوه چه کوچیکی. یک سال نه یک سال یک سال نمیشه داشت. اصلا چیزا سال بزنی ناراضم. خیلی سختی. احساس ناراحتی چی گفتن نشست ناراحته. اسحاق ناراحتی حالش نیومد. مغازه‌تی. اول مقصر مسئولی. تایر نمیستیم قصده تایر کمشی خود مقصر بیه و احساسش بردی نمیده تو خشم حاضر همه کمشی نمیده تو آنو مسئول آنو خرچی دیدن تا دیدم نست ادنا. دیدم دست اصلا میدش که بهتر خود. خب خوشی. اوه شادی خیلی خوشی تمام خوشی بودم. و دوشی مقصر مسئول بشی گم رو. شادی پاپینی آرام خیلی خوب. شادی. مثال دیدم نست خودش بهتر خود بهتر ماش. ردم پتو خب. اوه خرسان. این تو. استرسم. سلام در دیگه مثال. من سلام خوبی کنیم. خب دست بیا. هر روز بس مسئوله احسان. هر روز بس مسئوله احسان. نیتی درستش کنی؟ ما قصد مسئوله ما کار درست. یه خونه سوری سیست ایدی. با وای نریشی سفر منطقه بی بالا امضا کلیدش ایره قرفه دنسرش. ایره خونه درستی بود تا یه بره زندگی تکو. نون آخر نظر مسئولیت سنه. ساخت با صبر. شونته. اما دگوش نیه. من مثلا نظر سنی خیلی بویته. مسئول ده خبرش راست مو حساب میخوام همیو تمام سونی خیلی خود زنشی. مزنش نیست الان سالی خواب یعنی اطلاق بود. اطلاق ارتب اطلاق بود. مخوام تمتینه گفتم گوی خونه نه به دست یارم تو دارم نمیشی سونم دیدم واقعا خوش کارش نرم. اگه تا الان سالی چه خبر داخل خونه هرچی دوشم بگو که خیلی عجیبی بیاد داخل. آها قول چرا؟ من نخوام با حساب داخل خونه زندگی کنم. نیت. سالی خوش بنا داره سرما به طول سرما پیدا داره. سالی بنا داره. نیاز یشنه. سالی خیلی زمان نگیخوام داخل. و اساسا تصاویر نبردانم بود. دستیری زندگی. وسیله چی نبرد به جمع؟ وسیله نبردم؟ نه چه بردی؟ منی روتو. گوشی رو تا این سالی بزنم یا؟ ای بلش سالی از تاش داری. خمیسه؟ تراش گفتی؟ نه باش نگفت. تا نگفتی خمش گفتم بیا. دروگی؟ سال من تازه نگو که سالی که خونه وای درد دیر به طول از سرما خیره. آخه شما گفت سرده هم داخل خونه. خب ایگو مرتب باید صحبت چیدی باید. من اصلا باش صحبت نشو. میره تا یه ماه میگه مایه نه سالی ندیر و نه باش صحبت چه مطالب. مسیمه تو انو سالی با داخلی خونه با احسان بسی بود باری بسی بود. احسان کرده. احسان با چه دردم میخوره؟ احسان گینی هستی میگو. احسان حق داره. گینی هستم هم برای. حالا احسان حق داره که این نواسته برن. گینی هستم آبون هستی. عادی. همه دوستی. مسیمه انو عاشق بوده. با ما عاشق نما بیرم اختافته اگه چی حرف میشه دوره نزن.
من ده تصمیم بگیرم ده هیچ وقت و هیچ زمان تا هیچ موقع نمیتونم فرصت دوباره به حساب کنم. ده فرصت داری ها؟ به اندازه کافی آبروم و با زجرم داد. من راحتم شده میتونم تحمل کنم. سوال دیویتم کنم بازم رو حسابی کامل بیارم. باید دیگه نابدوک میده. بیام کن. نه آقای لقمه نون بیشتر تشکر. یه تا آقای چند سه خستاره یه چیزی ما که پاش راستش کنید. هر سالی هم آبی کلام تو زندگی. ولش کن یه نقابلی بودش. تامی هر جا رو کنم. شادی بعد از شادی منه؟ نه من همینو میگم. کسی جای کار کار با جان می‌کنی؟ ای به خنده. ای. کام توری نیست. خانه هر کارگر میانی رو. زمان. ماشی که مستخدم نه فهمم. مالا خشی ها بیای کارجو. کارگر میان. شادی. بخواست مقصد بازی بس بخواست للاوی مثلا چند تا آفر ثابته بود یا نمی‌خوام شو. دو تا به هر بچه هر چه ده بیرون مزید میتونه باشه بازی شده. شرم دختر مکتوب بیه. بچه برای بیا. برای شان. شاد خان زیکوری. شادی بلده. شان سما تیری نان ازیدو. ساری تا. حتی رو پارسال صحبت کنم دیگه چه بار رسیم. Nasıl bir gitsin? Alles goed? Bedankt dat je ziek bent. Alles goed? چه خود وسیله خاص مثل همیشه قرضی مثل پینا آرام برمتو چه بناسی؟ یه چیزی بینی مای درسوی سالا مقدم همون کلبه هم بگه تو ارسلان یه خوبی رو بروش داره یه خیلی بفروش هلال منصافه درست نچید نظر دارم دو ماش چه بوینش نظر دارم برای مجلس بونمش انشالله دیگو چه کنم برای مجلس بونمش یا نه همه سخت بیزی سرت با هم باش خیلی نه خب ما همه نوع کلبه ما هم برادرم هم خونه نه درستی کنیم انشالله والا انشالله ولی یه جریانی هم حس و بعد از دیگه میشه یه خودم از این هم کسی شادی بشارو نبودم شو کسی کنده که نه باید نه دو واشه بزرگی خونداری واشه بزرگ اکل جون هم بود تته سک برای بگم بیز مونه؟ ما ندیم نه؟ نه موقع جوزه حسه؟ جوجه هم نیست نه موقع نه جوجه نه دیگر نه دیگر هیچ آه سرسی؟ بو یه بس هم نوشابه بینه انشالله ساعت سیاه یه سیاهی هم بینه چشمش هم بینه چشمش بینه خوش قضا آه ولی چیزی؟
koylanmıştı. یه دو تا سه تا همون سوسر کنه میگه آلی بیارم میگه دردم اینه بهتره آه یه ستان پنیر اینجا یه چیکار همون میانه اینجا میانه سنجال هستن آبین آه دیگه کنه واقعا زایده بسیم همین نیکو ابو شیره رو بیار تا برو بالا و اگه برو بلند شو هرچی اگه خیلی رو بلند شو روا احتیاج آموزش داشت رایت هایی رسید هر دستش در نکنه سلام بایی ایوان بیچی سلام بایی ماشین رسای رسیده خیلی خیلی حالا مردم بعض خونی باید ایوان شیره ده؟ شیره یه با اصلا نبانی اصلا بیاسید کار کنی؟ عجیبه بیا همه شاوردی بعدش رفت 25 شون رو یه نیسانی چرا بچردی پایید چند تا جون؟ 10 تا 20 تا فرزن رگی یه شنون باشه اصلا نوه یه اینی نه؟ بردم با بین باید همین دام ناتو ها؟ چیه رو باید تایی باید میشه؟ نه کارسی باید در کارون چیزی مشکل ها؟ بس اینه اگر سندی نیست چی سالی خواب دارن او تو
در پا که نیست و تو چرا پا دام قشنگ راستی Nasima, di zota con di zota con te. Nasima? Zota? Até di zota con te boda. Tam şurada. Sana? Ne iş bu? Sen? سيخ معلمين ومعذورين نفسنا بيوري المقاصد الأنظار Chicken. I want chicken. Or side. Så kommer jag se om de är jag på tiden är så säger jag bara. Vi säger att det är nu gör سنگان چه میکنم وزشو؟ نه سنگان خب یا باید میتونم شدیم خانم هر من با فی با حسن باشیم بس دیدم شو ایدی او باید شده بام باید شده بام یا داشت خویش افرد چهره باید شده گرد آمون خویه نام نام Hava. خوبی؟ Vai bale sitsine. من نمیزه گوش. Vai ماشی چی ماشی؟ والا این رفیق خوبه که رو ماشی داد تو. بیا یه کار کن. همین کلیت بفروش. یه سکه هم بهش بباش بخرش. ولی خب کی نه؟ بچه‌هایت سیامون هستن. سنجی رو بیده پر. کی درمی بیا ماش. های اطلاعات سنجی بوسی که تیک به منیرو فعلا هم قالیه که فکر کنید میخوای آفریقی نیست خیلی زاهد میکن. خب یاد بشون من یا خود رو بگید بعد خصوص زیگوشی دیگه و این نمیگم خصوص زیگوشی اصلا نمیتونم بگید سر ایسا قیافه ایتونی نبود ما چسی مبود تمامی خرمیانده میکارشون انجام میدم باید چیزه اصلا یا رفتیم به کار مازنو ایدیوسی تکونی و فرشش زنگ یازایی این مود نیست چه تزیدیه نه خوبه نه خودش خوبه ولی بگو اون فرش انتخاب کسی که سریقه نپسندید شو باشه بیدم بحثه کوی
نه چی خب سرچه اصلا تو میارش اصلا میتونه دقیقا لیسا اینه جی اینه یا واسه شو زنده دیدی شو با این نام چی آرشو ها هذا زاي بس یه من بعد وقتی درافتی چی شه گوش با آدم بدبخت بشه بدبخت اون همراه مزنده دست قردیش آیشون یا صفحه چه؟ اینو اینه 5 6 اما برای تنوری چی بیه برای سیف بله به پیای نه میسانی خواست اگه نصاب یا پسی بده کنه تشار برای شده است هیچی دشه نبود با اونی زان خوش این خشته حتی کسی میتونی یاد اجا زان استیدان بله همین میده یه حساب که من سنو چه بخوام می تو تانی چیزی شده صدیقه صدیقه او اصلا شو که حساب بیا Nasıl bir cüga? Var ya ben kaç mırtı da. Obra brano bro sta zibio. Ay. Ay. İşte. Yama masin. Ay. Ama esnafı میشوکنه و دست بالا حالا نیست حساب بهتر ما حدلانه خواهد واسه من مورو برای اصلا پس قرار چی داره برای در بزید به ساعت جنگ برای از امروز بعد قرار سالی بیام تو فهمیستی؟ نه تعذیرت زای داری واسه نه از برو خواهشان لباست زن کن هر چیز داری بردا برای خبره تیلی و جا خبره داری تو ما تاینا سایه ایلان بیایرو گفت با سالی بیام ها Gidiyor gitse? hayatına ders çırptın Gidiyor gitse ha? گفتی چه زایر نری بسی شادی بیا بقلم Gidiyor çıkıyor kayıkına. نه ساده هم میگو میدرو خواهم بیان سید بهم استاد هم بیان و برای نه خواهم آخه زندگی کنی مشکلی چقدر مسیح باید بسازی آدم به خونه ای بشه Sadi خبر کو؟ ساده دوشی که بخوام بیان داخل تا دست رو سردونه تا این بخوام کده درست کنم یا دوشت بچازی چند ساده با باله بال یه تا یه خونه درست کنی؟ زاش نیست سردشی دامت کده کنی و کده کنی نمایی تو اصلا تنزل باوری و گونه خونه خواب یا یعنی منو تو بودن اما تو شاید گفت زندگی کنی نه زندگی تو معنی گفت زندگی کنی مخامشو ساده با کو؟ برای مده؟ برای زندگی برای مخامش برای مسئله در باش صحبت کنم مسئله باید برای زندگی آقا ساده میاد برای خب بیا لما قسم منو اصلا سیدی تیجلو دورت بیجا بگو تو زن تره تو باید تعویتش کنی سواس که من داخل اون واسه اس آقا هم زای نری باید صحبت کن باید وقفا یعنی همه کشمه جمع کننی معصومه بیده هیچ سرنجام ستا بوان حالا سله کچر چردن باتن دارم برو وای ساعت خواب يتفوق الساطات ساطايو
الیا گفت خوبی که ساقا چکنی تو رسیم اینو شکنه؟ برای کوشی رد که خامران بیدم آوت کوی بلش خوشگلی چند نه جا بلش آمدن داره خیلی خاموش بازن اولای به درسی کیش عوضی کنیم نمال یه سال به دو اینه بعد یه سال مال و یعنی کنیم یه اوزایدی یا با عوضش که هم یه درسو چیته برای اینو میوه اینو تا خیلی دست شده ها هذا يمالين مالين ولی هم اونجا خشو فرق نهایی به نظر باید تلفن بزنیم شویه شو نه این تلفن نمیخوام اون بسته این نمیخوام سرگی از بلند تو این من مشکل دار الیا میشینم رنگ بین خورد شدم چه شاسه نیخواد یادش کن کنی ادامه معلوم نیست ها نه ده خود رو ثابتش کن خیلی خرده صدیقه هر راز یادم چی کنی؟ فیزیک ایوه هر ریزیندون حسن رو هم راز ندان ایری تکول مخه سیچه؟ سی ارسال کو معصیمه و ارسلان دار دستیان کنن اذیتی کنن به بحثابی کنه مردم نه چه کنم پیل نه مشکنم اصلا الان خوش بربخت رو بینم چکنه نه خرسی منتظرم پیل بیاد بهتر خود کاندی سر در نومنی اصلا گوله زیغه نه زیاسف شو مکدم؟ آخرش تو نرخی سونه دید آره او داستی سیفت بسته نه نه او شبات او سما تواصل اینم بانی؟ این برای ماشن داریو واسه شد باشه ببین تی خود مبلغمون بردیش نه باشه نه داره دوشی این پیزه اینی آخرش یا نارانه و چیه رو بر یا پس نه پیا خویه بچه رو نه ناراضی بود این دفعه زمانتیه الان این 3 سال زمانه داریم با چیز بهتره اونجا اینه نه اوشن داده خوب جنگ او دا بود نه او دامو کنه یعنی با الان خوبه الان خوبه؟ آه. اصلا سشتی که اصلا نه بله یه بار دیگه نمیشم ماه برای نکو برای نه خواهی خانش کن اصلا بهتره او اصلا قرار او استیجون نیسته نه او استیجون اوکی تا او دا باشه این کنم یه او دا خوبه بدی کنه چرا خیلی که نه اویت بگم به بیان تاریز نه هوا داره بیدش و کورس بسته بس به نبوه برو همون مت عالیه بیدش به توصیه چی نه برام؟ ما رسه دیگه پیغام داشتی خیلی نه من اکسل نیست ستاش باش ایستم باشه رو بدونم تو نیستی دشت رو دلیستی یا این یا دشت
چند نتیجه بیا عاشق نیفتاری چند چی خود چی برای این تبیجی استاد نسی خواست نه مرا تو پایم اونجا سرتش مکش کنیش نه بس حتی اون ندنیه اصلا دیخته بیا فعلا چی مثلا الان نسری سی شو اما اول اصلا تنه کوری زین با مزاری شدی دینا فهمه سی تامون بعد اینو ریوان ندام بده نمبر سی خود اصلا اینجا اصلا Yay! نمیتن؟ ها کارش سرش؟ سری وقت خانم الان درست شکنم درستی بورن نه دیگه درست حالا پیش بسته فری باشنی نه چی کلی ولی ده یه اینجین الان به ایه و یه خیلی ایکام به یه خوشی خیلی حالا یه اجاق کن یه تا آستان نه ایره اوستینو بگم ماشوی نه بحثم این گلوی نه ها؟ این ماشترش نگاسی؟ sen çıkışa kadar turnuyor kadar. Öyle persen seni çisin versin. Hadi sıkınsın. Hadi sıkın. Her şey esas çisi görüyor. Esas çare masine görüyor بعد وقتش. وسیله ساختمونه که بودم ما شکایتی کنه. خواهم دامش بابیا. کوی. بابیا بیا برام توت. زنده کی بیا. میگه Saçta öyle. دستش در خاطر شکایتی کنه سیتون. آب رو میبره. آب رو روزی چنه. خیلی زنده کنه حیوان آقا بیا برام اتاق زنده که برای کودی فرشه تجربه بودنش. Tabii muhtemelen bence kımaş mı? Saçı tadı hasta mahalline bu ediliyor. Edilsene Muhtar. يبدو كلام انا زرت بني بكوه Tamam ya dökerken Tamam. o bir anda atıyor bro. سريع بشو تلفتي باك Aa bu bir dert şey yani ne maliye. Ne وفي bir كمان işte. وفي شيء شو ستيف بلا يخاف بلا بزني انا ما في دي مش Ne o bir pidek. Bu şu o rivas. O ri biliyorsan o ri ve o ri. Doğru beter. Bu şu o. Sen tayın. نعم بطاقة جنب السنين Bütün şu yürü. جنب الراية اي Hemen. بقى امر راية Sebre tane alayım. Şu o ri beter. Si pide beter. Az hayır da falan böyle bir karış. Ama o yazan bu şamur beter. İbaret. Az şey azahım bu falan bu divan Ha. خي خايف بالصغير شو بالسنين Tamam. Oy tavsan falan işte böyle sermak koy rasi bu. صوب خامو جل شو مناخ خبر Ne صوب diyor ki ne mi diyor da tik. صوب كومبليت بعد خبر دي جي صافو طابوش برو يا 10 تا شام 15 تا شام موسی چرا توی خیم؟ بیسنمو ساعت میشه. خیلی دو کبیدی؟ آه تقصد زخم تمام بسید شما همش ما بشو میه تا دستش بزنم دستش میبینی کوی معتقد تاسو بیارده که دستش او بدو چه هستن؟ نه خوبی کنی کنی هیچ بلیا خی کنی زور نمی کنی تتسنی تو تا همین
خوبی خیلی طلاق کن خوبی هم چردی خب ها مثلا سایت طلاق تو برسی شرط بچندی طلاق میخوام بوم آقا من واقعا خسته بودم از بحث با تو صحبت کردم و حرف زدم باز حتی یه کلمه حرف می عقل میره فهمیستی؟ هلا میخوام قشنگ بگم آخرین باری اون تو ساله خوابیام نه یعنی زای اصلی و اشکان اطلس منه همین خیال بود خونه همین اگه خیال چه بود. تاقلش بنام همین کنه خیال بود تمام بیدان تو و ساله ایره بون هی هیچی دینی نرویو هیچی نرویو بیدان ساله بیام اتاق بولی تم ایرو هی نه برای درآمدی تشیده داری نه پیری داری نه خونه داری نه سعمی داری هیچی نروی و نفت طلاق منو برای کاری کسی اپا چی بلا وسط برد و وسط میونه هر چه بلا واسه موبایل هیچی مدرسه نی فعلا چه می ایره نام سرتون هی کتاچه خرید و هیچ چند از ساخته نیبو از من کتاچه خرید آن نبی پاول نمیاد همین خالی داره سر آخه بهترین راه این 3 ساله بیای خونه نوش بسونه زن دنیا رو بره مینه جایی بیامر مید زاف خوش بچرده نه ساله خوش بیامنش استاد ben میتونم مرش حرفی بزنه سال خب باش ساله انسان دستی خوش ایزن ولی مجبوره این نخواهم باید بره تیم جوی زندگی چی خیرو مادر من بس باش صحبت چرا حرفشون میفهم اصلا من حسابی رو بگو حسابی تجربه تو حساب خواب خود دیده باشه مشترک مورد نظر در حال مکالمه است. لطفاً منتظر بمانید. ساله خوبی؟ الو الو به نظرم تش آنتن میره تا وارد باشه مخاطب در دسترس نمیباشد. عشان کار چیه؟ حالا ما تو این استراحت شدیم ساله خوبی؟ سلامت بود کن دایی انچه قرار بیای داخل می خونه قریمی ممنه انچه حساب استبانی و بیر خبر قلفی دیدمش هر چیزی تربیه و سالت بیا داخلش باش گفتم محلی نخو ما خوش مجبوری بوده ها دونم به خاطر میده سرمایه خیلی طول تشمیل بود ها رش دیره ها باش عوضی با چی صحبت کنی؟ ها؟ ببینم عوضی سری گوشی زنگ مزن مرد با چی صحبتی کنی تو؟ خطاقتی زمینی سیتی یعنی سه کارت اومه ایران با دوام سرش کنم سه کارش زنگ زدی ساله یودم منم اطلافه لیسم توارم بید زمینی ظاهر چشی دیدن سالی داری گمه خونه زندگی کن چیه؟ چه خونه داره تا چی؟ یودم نبریمی اضافه یودم سا اضافه زاین رو ریدو اضافه ظاهر چشی؟ زالت خود چشی ست قیافه زنگ زدی و تو بی سه کارشی کردی سه چردی چه کارم تو بازه دیکن عبدی زن حالی زمان تاتو سنشون زورد چردی؟ سه تو سنی
زن ساله زن سیسه همه بخسته خط ماسی دیگه ما شب گیمونه نیوسیم زن زندگی ساله کنم زن ایگاه گیمونه گیمونه زندگی کن گیمی خامونه زندگی من اصلا ساله جوان نه یا ساله کسی زن بزنه ساله نمیزنه بعدش زن مزید ساله عوضی از گفته بس اگه تگه ما بیشتری نیاز نه اسی انسان تو کده هم فهم دیگه تبا بره تو زوم نت جویگه اسعادت ما زنمو بیارید نی دور تو بری بلش کن اچویا این دست درازه و تو اگه نه آه عقلی نه یا میشه درازه چشی ندارم بس من دمش میخوام ساله گم تو زن زیر من ستاسیت سیزری ما خواستم خوشی بشنی که تازه فرش مثلا من مقصر خطی این بینی ما دکاری ایره زای زنه ساله خوابی نیه خیلی واسه دیگه تو سیس خود خود چه ساله نباکی کنی ساله نو بسه نگوچی نشورو ها فقط خواهیم میتونم سخت واقعا خیلی زندگی هندی خراب کنی به چه گناهی کردی چخت واقعا خیلی ساقه به فسی برای دنبال هیچ زاد قاک من تا عقل نیاری ساره اخش ندارم میگم هنه دخالت مریلیش یخی اجرا بود خود خوابی هم میتونه رد باش در دیگه که نگی محصول خوبشی گرو خوبشی گفت آقا اصلا مقصر نستیمه سال خوش ایرا قشنگ بشید در خواست خیلی داخل بسید رو در ادای کاری که نزنده ایست خوش تاخته چه ویدیو از مسئولی بر کار کنی؟ چه از مسئول کار کنی؟ چی نیتی؟ خواه زینه ویز مسئول کار کن؟ سریعی گیتse همیشه دوسته چه گاه کفتی اینه بود نه اگی در فرجیشه نه در فرجی خالی حتی اون آواز شدی؟ ها اوشیا چه خبر سه سایه ایگو می ربی سنج ساله زیت بیومی خونه خیلی استخدام نده چی دارم؟ نگفتم مسیح بادن را طرف این ساله گفتی نه ساله زاکار ما حافظه ای چی خواهم اصلا این حرف مسیح من ندید مسیح مثل ساده شدی که با استخدام من قسم مسیح یه مسیح اصلا میونه برادر داره برا ساله میخواد داخل تو بیاد ماسی به تو کی مدام ساله نه تا شوید دارم باش خوش شوردی زي زرباس كنا إسا بيتني بدري بس نخش آخر الاشی من زنگ زدی به سالیاتی الاشی خطاب تو سالی نمیاری می ماتا خوش سالی و مگیری یه اگر ایتری زا و مثلا او خونه تمیز که هر لا خبر من دیروز اصلا نگم رو زنگ کنم نه من خیالشون شترکتی رو نه سالی خشن خبر داشت یه خالی شادی من نخواستی یه کارگرد یا خوب یا منش حداقل تا یه ماه تا تو درست خونه درسته بودی ما خواهیم جام تا هم ساله آها معصومه گرد الان نورمال معصومه تازه زنگ یادسه الاشی خیلی پاهنه بزنه بیشتر ساله هم معصومه گرد اصلا قوزینه تو بوده خب مشناف تا متینه داشتی کار نماشم ولی سی با که دایی بخره سال دوری سال و اوته و نوت و ساله چه هم گوشی معصومه ها؟ ایسا خواه دختر من رسی داری قبلا وقتی احتمال خاصی دوری چلی مقصر باشه دویت نه خاصم مقصر مینه بابا تیچه ارز نیوری بای مسئله صحبتی نبریتی ایدی دخولی تا خوش انت دیگه چه؟ انا برای خود دادم پورا زی نامو دویت دوزه زیش نام خوش نه دوزه خود دوزه ایدی دوزه همه تایی بتری آخه دستی و اساخت مقصری مو مقصر چه تلال رو نام تو مو مقصر چه خونه رو نام تو تو ساله ای ساله ای مده ایچه آخرشه ساله بیایرم مدرون چشم اول بده واسه برون بعد واسه ایشان من کار دستم من بونسه دور تو جپوی نه بوی تامیتش یکی اون سی کچه جان تو بود
نه یا چی ده روی لابی بیا بنویسن تش آمو کلماتان دیگه نموری برا تو روی لابی تگاه برا خودم را نمی‌تونم خوری. ما تو تشیخه نشون نه داره. دیگه ما برو هذه هذا سهل شوي فعلا. هذه أخوة سش برا لابی این عقاب نمی تاید آره نمی‌تونم خوری چه ناست. Marco, بیا این درست فعاله این باید نه باید تا باش تماسش رو صبح طرفتش نه بیا تماسش رو برا ساده برا همه مقصرین همه tamam korkunu öğret. No, jetzt stichst du das total. یا پنج اینو گوشی جلو اومده است دینای بیری الان صدف کشتت بیو Oraya gittik diyor çeliyor. برای واسه شان نبردم Havçı değil bir sesi yok. Hiç mi dersen değil. ساده بیو خب همینا تازه همینا تازه İgon zermezesi yok. زاده تنی چشم Zaten batı. شادی ساده عوضی ستن ماتش عوضی ماتش عوضی فقط خیزنی بیایی زنی زنی مسیته خوتا تقدر تکنی جوابی دی Sana başta bakayım. Ateş kokuşu. یعنی تا ایات تک تو نبرس مدر زیگو جشن تو گوش خب ایز Sesi koyuyor kaç ku. فقط Sana kaç eşki koyuyor. مرد چیه ازی دن نبینم زنگ بزنی شما تنها لیست سیاهه چقدر رو دار بادن زنگ زنه مرد چیه ازی هست کنم لیست سیاه بسید چی درس من زنگ نخیلی Ne şok? Pasta şu sana değil mi? آستان واسه خسته بودیم نامشون راستان سیخش میخوا ایدی تحکیم چشمی یه دستی خبری برش نمیده خون زرن بو الان مسئول رو بیا آرمنا ممکن زندگی کنه چی کارش خوش نزرن بیا بیا بریم شو تا ایت سه بونسو شو بری لا برادر دم بری در گوشت خاموش که بری حالا مرای هستنگی مثل این خروف سری داره مریضی که من مریضم نیویس کار کن Sen böyle. تکه بری Perdine verdim. یواش خانه تا تکرامش باش بری درستن ده خبر به این نور بیرستم نور سلام نه وقتی برای وقتی دیریش بوده بیا خب من امیر کوری بومن استید رسیده خمیرس و اصلا اون ایتی هم بیام بیا خب مسئول همون زندگی کنیم باید خوب بود مادر نه نشنام هم سلام
دستش ناراحت و بیام دست به دیاری نبینیش وقتی میشه رفتون ارسلان شفت اشکان خبر مدرسه بقى وقفت زي سيف مخقانا بخيت وكون هاي كارياش كني خط خو اما بدون زنده تكون مرد و ارسلان زان نال سال خم ناراضی بود چی استاغولن الله جعل مقطع بوقت اذیتو بیا صديقي خير يا زيتي ونسى سينا عجميات تبتشوه سلام شادی که نبیدی؟ تنه؟ خامنی خورما بی؟ کسی بیشه بابا؟ شویه تیو دانسی کسی دیوران؟ هم دیکران اشکان؟ اشکان چه؟ اشکان تو پایین؟ نی پایینش بازی برای بازی خب؟ خود هم پایتونه بوشی دام بوشی دام ببریم تو بلکه ماشین خاموش کنم هستم خوبی؟ خوبی ساله؟ او جون رکوره چه خشاخشه زنجیزه پاسی چه؟ تدو ریکا و این هم داخل سن ادراج خوبه؟ شتا بجبره سیده لخدی که تاچه لخدی بره سالی میدهش که بس برو نه ارسلان نمیاد آره بیه معاملات کارجایی سرتا بچه سالی بیا سفرتون پیدا سفره حتی قشنگ فرشش شدی؟ ها؟ نتو که تاچه لخدیه بیا بازم که تکی کنه نه؟ سلام دادم بخیر تو خاموش هسته برای خورده نه به تاکیم نیست نه چی بکوشه برای برای هی بشو ها برای خورده نه هم هستی تا یه ما حیال و همی استاد و کارجای لیبیان میرم اذیت رو بیرنش بس یه شو برو علیوارن شو نه بیا نه خب ولی فعلا جرمش کن مسئول بازی کن ازت زای سالم نه بیا من کل باز خب عمره نه به تاکیم کی دل زایت سالی شادی توپ داره اساق داره واسه اصلا یعنی راستش سال 18 سال گاز اساسی جمعی نموش
با سال بشیم اتفاقا ارسلان پیشنهادم داد. اون افتوری لیست داده ما نه رابطه این استاد به نظام اشکیم با ما اذیت رو بدیم تا بریم متعالیمون سردمونه همین بهتره. اصلا دوانا شدی؟ حالا چند مقطعی به دست ما درد اومده نیترو دست مقطعی بیا. به یاد آوشا انا برای مختار بیا. مقطع خیلی بسه نازیه دست تو چه؟ نه ای بابا ایش داران دست باشه. دست باشه. نه یک سختیو نه همیشه. مقطع بتاعت چه بکنیم مقطع بکنیم طریقه وزان با کوی ارسلان خوشوان زرمونه شونه روزشت من رفتم امورو رفتم تا معصومه یه حرف حساقی زنگی تیان نه آرامی تو برادر ایوشی که نیخوامه معصومهش گو؟ جو تو می ریتونه زیر نامیو نونسی مدهکارشون نهارم درد بخواهی دونم مخوانده هیچ رفتی من نهارم اصلا کار و زندگیشون داشتن تا بعد وقتش کنه خوش بفهمه چه قلتی که یه خونه نداره نامو که الان خونه که آهی خل بشن دمه زیره خمه گفتم قولی بومن استید وسیله همین خیمه تو نه اصلا حساق ایدی بی یه پیمونی نی بگی تو علی جلمه بسه اومد رتونه زیر نام خوش به همه ایمان مقصر دونستی که ایلی زاوش نیره یا صدیقت زاوش نیره الان که زاده میشه گفتی که خود نیمرسی ارسلان در رفت خود را ایمانه چند مقدار بیود شما بسید صدیقه بچه خیلی بریم تو ده بیلو که بینی بیورسش ویلم تاده باشی مثلی شانفر رو مای فشل یا ورده از او ایدیگه نه نه خوب انتخاب شد دیشه ما خواهم بگه ایدی در ناز نکن آه در بود اگه قیافه جرم نه ایده قرض یار تا من قرض مردم از دوست کردو یه حساب بترم این رنگ کارجری الان کارگری خیلی زان نیست بیدر نیست و والا یا لحظه خوبه مارش تو آقا بسید اصلا فیلترشون نگفتی؟ مایزه نه کارشون ناشت بساش بودم بگم که برسه زینی ایدیه چه طاقت داته تا معصومه گای حاضر نیو به احساقش هم ناراته هیچشون نگه در رفت که ایمان ناره واقعا باخش رو دنگی شا مقصری ساختمون رو این هیلی مصاب اینی خواهی را تایتون آیدی زنگ جایزه که صبح بیارم چه خواهی جلد دار کنش خیلی عجیبی برسه حیاتی نه چو پرکنه خشیرت خیلی بگیرشی نه هنی بچه بخیر شان تو پرسنا تمام برامه برزیل نام سال تامشون کنه درست کنن شان الان دست تربیت ترسی ولش کی بین نه تا داد زفت کنه باره مثلا یه سرمایه یه هفته خرد حتی حالا اون تو یونیورسیتی گم بریزه نه نه کار مکنه هر چیز رو که جهان بونه زیر سرما خرد فایدی چه میگه خوب اصلا نه و همیشه بینا کن